Mire, el silencio. El silencio de la mesa. Ya, mire. Mira esta mierda. حاج خانم الان مصاحبه میکنی؟ بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. شهید احمد رضا حسینی فرزند براتعلی 17 سالگی در شنمچه به درجه شهادت رسید. ایشون شما یه لحظه من زوم کنم. شهید بله. شما مادر شهیدی؟ شما مادر؟ تو ماشین زیر کف ماشینه جلو خودم دارم. خب حاج خانم شما مادر شهیدی؟ بله. این گلدار هم شما گذاشتین درسته؟ بله. همه شو؟ بله. این برای همسایه ها پسرتون هم گل گذاشتین؟ خب همش مال پسرم است. اون تا بس که پا میذاشتن رو آرامگاه دیگران رو میمدن رو احمد آقا. همه اینجا رو 22 تا گل گذاشتم تا نتونن بیان دیگه رو احمد رضا. خب یه چیزی بگم، ما الان وسط مرداد ماهیم. بله. تابستون دهمه. آره که میگن آقا نرید بیرون گرما زده میشین. بله. شما من الان اومدم خیلی هم هوا گرم بود، خود من داشتم آتش میمردم، بعد دیدم که شما اومدید و خواست خدا هم الان ابر اومد خورشید رو گرفت، شما گفتم بریم اونور. بله. بغل شهیدتون نریم. شما گرما زده نمیشین؟ نمیترسین گرما زده بشین؟ خیلی جان؟ این چیزه نمیترسید گرما زده بشین؟ نه من الان آب دادنم هم دیر شده، ساعت 3 اومدم تا حالا یه ذره نشستم چای خوردم جادون خالی، حالا اومدم سر آرامگاه، آرامگاه رو نشون علی بدم که دوتا خطش رو سماده بزنه. دوتا خطش علی آقایشونن که بخوان حروف رو درست کنن درسته؟ بله اسمش رو با فامیلش درست کنن درسته. بله. خب حاج خانم در مورد شهیدتون بگیم، چی شد که شهید شدن؟ چند تا بچه داشتین؟ پدرشون چی کاره بودن؟ پدرش کمک برنا بود، عرض کنم به خدمت جناب والید که 17 سالش هم بود که رفت فروردین، میگفت یالا یالا هر که هر جا میخواد برد یالا برد، من میخوام برم راهم دور شده. رفت برای خدمت. و اسم خودتون چیه؟ اسم خودم هم فاطمه. فاطمه یه؟ قاسمی. کدوم محله بودین؟ من تخچی. خود همسرتون اینا هم تخچی بودن دیگه؟ شهید هم تو تخچی دنیا اومد؟ بله بله بله. بله. نه شهید مال بزرگ مهره. یعنی خونه خودتون توی بزرگ مهر، خونه پدریتون تخچی بود؟ نه. چی شد آخرش؟ خونه خودم تخچی بود. اینا اون موقع که اینا آمدن به دنیا مستاجر بودن، هر پنجتایشون رو مستاجر بودن، ولی چهارتاشون، ولی پنجمی تو خونه خودم اومد به دنیا که خونه خریدم، بعد اون خونه رو فروختم اومدم تخچی. تخچی هم تو خونه خودم بود که شهید شد. حالا میگن خونه رو بفروشیم، دارم بفروشم. چرا؟ برای اینکه یاد بوده باشم. ایشون چند نام بودن؟ این بچه دومه. همشون پسر بودن؟ سه تاشون پسرن، دو تاشون دختره. یعنی بزرگترشون پسر بود، دختر بود. این که شهید شد؟ بله. خب این که پسر بود دیگه، بزرگترش اولاد دومی بود. داداش بزرگش هم بزرگه داداشش بود درسته؟ نه بزرگ محمد رضا، بعدیش خودش شد که احمد رضا، بعدیش اعظم خانومه، بعدیش زهرا خانومه، بعدیش آقا حمیده. سلام. حمید رضا. خب چی شد که رفتن جبهه؟ دلخواه خودش بود، ما هم نگفتیم نرو. هر که گفت که شهید میشه گفتم خب شهید بشه، اشکالی نداره، در راه امام زمان میره. و سلام نامتم. کجا شهید شد؟ شلمچه. شلمچه عراق. سپاهی بود یا بسیجی؟ بسیجی بود دیگه، 17 سالش بود. بسیجی بود. خب به من گفتن یه داستانای عجیبی داره شهید شما و به خیلی ها کمک کرده. مامان صبر کن، ما علی صبر کن، این دوتا رو میذاریم عقب، بعد برو تو. بعد برو تو با من، برو تو سایه. یه زمان اینه مصاحبه رو بگیرم علی آقا بعد. برو تو سایه ماما. برو خب. پلو بابا بشین تا منم بیام. بابا اومد بیرون برو. خب حاج خانم به من گفتن که خصوصا تو سوریه یه سری از مدافعان حرم رو شهید شما نجات دادن درسته؟ بله بله بله. ماجرش چیه؟ این تو سوریه که بود محمد بود، الان هم نیرو انتظامی بود، حدودا 4 سال پیش. این احمد آقا میره اونجا میگه محمد. نه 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 از اول بگیم. من اینجوری شنیدم، از اولش اینه که شما اینجوری نشسته بودین، این یک نفر اومد از شما پرسید مادر این شهیدی؟ نه و بعد نه ماجراشو گفت. نه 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 چی شد اصلا شما فهمیدید ماجراشو؟ وقتی اومد از این وسط، اومد از این وسط، بودو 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 اومد با لباس نیرو انتظامی، لباس شخصی بود، لباس شخصی بود.
اومد دیدم افتاد رو احمد رضا و به من که گریه کردن و بوسیدن که احمد الله قربون شکل دارم. تو از کجا میدونستی که ما هم رو نجات پیدا میکنه، ما چیکار میکنه؟ نشونی هم که دادی من صاف اومدم دیدم داره باش صحبت میکنه. موقعی که داشت باش صحبت میکرد اومدم بهش گفتم شما میشناسینش؟ گفت بله به خواب من اومده سو اینطور و اینطور و اینطور. ما هم حالا 4 روز است که نجات پیدا کردیم الحمدلله. سوری هم برامون لباس خریده سو قوابمون داده سو هواپیما برامون. خب چی شد نجات بگیم؟ ماجراشو بگیم. بعد گفت که شما مادرشین؟ خب. گفتم اگر خدا بخواد. به من کرد گریه کردن و گفت که خوب فرزندی داری، این اومد ما رو نجات داد. آها خب ماجراشون چی بوده؟ ماجراشون رو بگیم. مادر کی؟ ماجرای اونها چی بوده که ایشون نجات داده؟ اونا گروگانی داعشی بودن. چند نفر بودن؟ 12 نفر بودن. خب 2 نفرشون مال اصفهان بودن، 2 نفر مال شیراز بودن، 4 تاشون مال تهران و چیز کرج بودن. چند وقت بوده؟ که خود محمد 4 روز تو کوه میگشتن، 8 ماه 4 روز تو کوه میگشتن تا خود سوریه رو پیدا کردن. بعد سوریه چیزشون کردن، قضاوشون دادن و کارشون رو کردن و فرستادنشون. 8 ماه اونا اسیر بودن. اسیری؟ خب این چرا پراکنده میگین هشت خانم؟ پراکنده دارین میگین. 8 ماه اسیر اونجا بودن. اسیر اونا بودن. بعد 4 روز فرار کردنشون طول میکشه یا اینکه 4 روز؟ این خواب، این میره به خواب محمد. این شهید شما؟ بله. احمد رضا حسینی به خواب محمد که اسیر بوده. بله. میگه محمد فردا ساعت 9 شما آزاد میشین، حواستون رو جمع کنین که فرار کنین برین. وقت اونا ساعت 9 داعشی ها با هم دعوا میکنن. موقعی که دعوا میکنن در باز بوده، این 12 تا فرار میکنن که دو تا شمال اصفهانه که من اون یکیشون اصلا ندیدم. بعد خودش به من در اومد گفت من نیرو انتظامیم، رفته بودم اونجا ولی 8 ماه اسیر اونا بودم. خود این اومد به خواب من تا حالا ما خدا را شد 6 روز آزاد شدیم. حالا الان من 3 ساعت است رسیدم تو اصفهان، نرفتم همه خونه. فامیلم هم خبر ندارم، پدر و مادرم هم خبر ندارم. اومدم مستقیم اینطوری آدرس به من داده، من صاف اومدم. میشناخت شهید شما رو؟ خب دیگه عکسش دیده بود. نه قبلن؟ نه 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 قبل از که به خواب دیده باشه؟ نه اصلا اینا نه. اگه یه وقت بدونم گفتن دروغ. چجوری بهش آدرس داده؟ خود این آدرس داده. چی گفته بهش؟ نمیدونی؟ گفتش من شهدام، فلان قطعم، فلان جام، مادرم هم هر روز میاد سرم، پر گلم هستم، اون گل از اونجا تا اینجا مال خودم. بعد نه همه را گفته، مخنم رو نشونی اومده. هر روز میایین؟ هر روز میایین. چند ساله؟ 44 ساله، الان تو 45 ساله. مادر شهیدی هم هست که مثل شما هنوز هر روز بیاد؟ نه چون بودن قبلا ولی خب بعد بودن ولی هر روز مثل من نیومدن. من نازم سن چرا هر روز قطع نمیکنه؟ دوست دارم، خدای موسعتا بهم داده. تموش. میتونی ازم بگیری بگی؟ نه اگه میتونی بگی. نه بابا چه حرفیه. خب از شهیدتون چی دیدین تا حالا؟ از شهیدم همه چیز. زنده بودنش یعنی پس احساس کردیم دیگه. زنده بودنشون هم قشنگ به همسایه‌ها میرسید، به فقیر و بیچاره‌ها میرسید، به همه چیز میرسید. نه زنده بودن بعد شهادت که خدا میگه شهدا زندند. اینا که زندن تو عرش دارن کار خودش و قرآنشون. خب اونی که شما دیدین و لمس کردید، اونی که شما غیر از این خواب و این اتفاقی که برای اون مدافعای حرم افتاده، غیر از اون چی به شما گفته؟ امینی. آقای امینی خدا نگرش داره حق. آره. خب غیر از اون دیگه چی دیدی؟ عدش از این الان تو آرامگاه نشسته، 4 زانوان زده، در شما رو تماشا میکنه که من با شما دارم مصاحبه میکنم. چرا 4 زانو زده؟ خب جاش نیست که پاهاشو چیز بکنه، 4 زانو نشسته که جمع باشه. 2 زانو میشه جمع میشه از خانم؟ 2 زانو هم میتونه بشه ولی 4 زانو نشسته. موقع شهادتش خواب دیدین؟ موقع شهادتش نه، ساعت 1:30 بعد نصف شب ماه مبارک رمضان، شب 21 که حضرت علی صلی الله و آله ضربت میخوره، اینم به درجه شهادت میگرد. عاشق امام علی بود؟ بله. عاشق امام علی بود؟ بله. خیلی خیلی بس. قرآنش تک نمیشد، نمازش تک نمیشد، روزش تک نمیشد، عبادتش تک نمیشد، بعدم به درجه شهادت نایل. موقع تولدش هم خواب ندیدین؟ موقع تولدش هم ایشون تو پرده بود. یعنی چی؟ یه کیسه بود توش بود. آه کیسه آب، تو کیسه آب بود. آب نداشت، خود کیسه بود. بعد کیسه رو پاره کردیم به چرا در بود.
تا اونجوریش همونطوری بود. فریگولا رو بگه تا بذار اینجا میگیم بیاد تا مادر زنه سنگین از خانو میشه نامو خوشت میاد بگیر تا بری. الان داره بارون میاد در عین حال شما دارین داره آب میدین. خب پاش خانم گفتین که میبینیدش پاش بعضی وقتا حرف میزنه، یه موردش میشه بگین؟ موردش همین بود که الان داشتیم با هم حرف میزدیم تو آرامگاه نشسته بود چهار زانو حرف هم نمیزد. این با کیه؟ این با کیه؟ حالا سوال، همیشه میاد؟ همیشه هر اینجا؟ هر وقت دلش میخواد میاد. یعنی امروز که من اومدم استثناء بود؟ نه به نه به خدا هر وقت جزه هر وقت دلش میخواد میگه نبود؟ چرا هر وقت دلش میخواد میاد. خب یه بار یه چیزی که گفته بگین. چی گفته مثلا؟ مثلا چی چی بگه؟ میگینی با حرف میزنه؟ چی گفته؟ به من چی چی میگه؟ آره یا چی گفت؟ هر وقت حتی داشته باشم خودش میاد گره کارا باز میکنه. نه اون حرفی که میزنه غیر از باز کردن گره. چی گفته؟ چی شنیدی؟ از کی شنیده؟ پسرتون شهیدتون. شهیدم هر وقت خودش میخواد. خب میاد اون حرفی که میزنه چی گفته؟ یه وقتم که دیر بیام میگه که مامان چرا دیر اومدی؟ خونه من کثیفه. خونه من کثیفه. خونه من کثیفه. آه برای همین تاکید داشتیم که حتما قبرش رو بشورید. بله هر روز. خب حاج خانم داره تو فام میشه. داره تو فام میشه. باشه پس من میخوام چیز نرم دست خالی نرم. یه چیز بهم بگین. چی بگم؟ یه خاطره ای. خاطره دیگه ندارم. چرا؟ خب ندارم. برای من نداره یه کلا نداره. کلا نداره. خیس میشی الان براقا. خدا خدا. این که قبرش خالیه درسته؟ بله. مفقود اثر پسرش بله آیت الله چیز طاهر. دیده بودیدش؟ شهید خرازی ازش خاطره نداریم؟ شهید خرازی هم مادرش داره. مادرش هم مال ملی. نه از خود خرازی نیامده بود بشه؟ نه قبل من نیامده. خدا خدا نزدین منو بره. نزدامه. من خیلی ندارم بزنم. بریم میذاریم. خدا حافظ.